سمیر. بله داداش. بیا بشین. بله. با من کاری داشتی؟ کار نداشتم، میخواستم یکم حرف بزنیم. چه حرفی؟ مامان این روزا نگران توه. تو نه گوشی تو جواب میدی نه خونه میمونی. این روزا چی کار میکنی؟ داداش چی کار کنم؟ دلم نمیخواد بیام خونه. از دل حرف نزن. همین دل آدمو خار و خفیف میکنه. دارم فکر میکنم این همه بدبختی و مصیبت چرا تو سرنوشت منه؟ این چه حرفیه داری میزنی؟ تو باید مرد باشی. این حرفا به زنا میاد، به مردا نمیاد. این عشق و محبت همش چیزای الکیه. شما اینو به من میگین؟ ازدواج خودتون مگه با عشق نبود؟ آره، ولی من به خاطر عشق خودمو شکسته و نابود نکردم پسر. مردا باید منطقی باشن و فکر کنن، وگرنه نمیشه زندگی رو گذروند. اینا رو مامان بهت گفته بهم بگی نه؟ نه، مامان نگفته که بهت بگم، خودم دارم میگم. مامان فقط خیلی نگرانته و دلواپسه. در واقع همه نگرانتیم. روابط تو داری برای یه عشق نابود میکنی. خودم هم نمیدونم. چون تو نمیخوای به جز یه چیز به چیزای دیگه فکر کنی و بفهمی. برو جلو، تو زندگی باید چیزای زیادی به دست بیاری. باشه؟ خیلی آدم بدیم، خیلی بد. نه بابا، اینجوری نگو لطفا. همه عمرم از جهان‌آرا متنفر بودم و به خاطر این تنفر تو رو هم مجازات کردم. من اگه یه ذره از خود گذشتگی می کردم 3 نفر زندگی راحتی داشتم. من، جهان‌آرا و تو. هممون کنار هم می بودیم، جدا نمی شدیم. چطور باید از خود گذشتگی می کردم در حالی که نفرت تمام وجودم رو گرفته بود؟ اما من اون روزی که جهان‌آرا رو دیدم اینو فهمیدم. من تو زندگی خیلی ضرر کردم. میدونی بابا، با بودن کنار مامان من یه چیزی رو فهمیدم. اون هنوزم یه جورایی شما رو دوست داشت. بابا خیلی هم دوست داشت. کاش شما به شک نمی کردید و اونو اونجوری از خونه بیرون نمی داختید. کاش این کارو نمی کردید. وقتی تو زندگی کلمه کاش بیاد، آدم تو آتیشه، پشیمونی میسوزه و خاکستر میشه.
همه عمر توی آتیش سوختم. بابا دخترم من به خاطر تو دیگه نمیتونم با ای کاش زندگی کنم. من میخوام اون محبت و احترامی رو بهت بدم که حق توه. به نفیسه هم جایگاهشو میدم. قبل از اینکه مرگ بهم فرصت نده. نه بابا، نه خدا نکنه بابا. خدا بهتون عمر طولانی بده. نه تون سلامتی بده بابا. گریه نکن دخترم، گریه نکن عزیزم. نه خیر عزیزم، گریه نکن. دیگه از این حرفا نزنید بابا، هیچ وقت نزنید لطفا. نه دخترم نمیزنم دیگه. گریه نکن دخترم. بهادر دیگه شوهرته. خیلی بهش احترام بذار، خیلی مراقبش باش. به این فکر نکن عزیزم که اون خدمتکار خونه یا شرکتمون بوده. اون دیگه شوهرته. احترام گذاشتن بهش مسئولیتته. من میدونم که مادرت میخواست با برادر شوهر فریحه ازدواج کنی. تو با اون ازدواج نکردی، با بهادر ازدواج کردی. حالا هر جوری شده و تو هر شرایطی شده، اما رضای خداوند بوده دخترم. و خدا هر کاری میکنه برای صلاح بنده هاشه. همین که شما عشقتون رو به دست آوردم دیگه هیچی نمیخوام. همه چی رو قبول دارم. تو باید مسئولیت تو به جا بیاری، تمام و کامل. بین زن و شوهر محبت و احترام به وجود میاد. اما یه چیز مهمتر از اونم وفاداریه. اگه وفاداری نباشه زندگی براتون سخت میشه. میتونم بیام تو؟ تو برای داخل شدن اجازه نیاز داری؟ فکر کردم بعد مدت‌ها پدر و دختر به هم رسیدن من مزاحم نشم. خواستم شما دوتا رو تنها بذارم. در کنار پدر و دختر مادرم اگه اضافه بشه خانواده کامل میشه. مگه نگیتی؟ آره بابا. و میدونی مامان من بهترین مامان این دنیاست. اینو که راست میگی بابا. تو اینجا راحت دراز کشیدی، اما اونجا گیتی و بهادر آرامش و قرار ازم گرفتن. کی گفت پیششون برید؟
خب نمیرفتید. چطور نمیرفتم؟ بالاخره اون دختر اقباله. ازش متنفر بود، اما الان از هر رفتار اقبال فقط مهر و محبت میشه دید. اگه نمیرفتم اون فکر میکرد که من حسودیم شده. از دخترش خوشم نمیاد. تو مشکل چیه؟ چرا همش به من نزدیک میشی؟ بشین سر جات. خب تو مشکلت چیه؟ تو هم سر جات بشین. هی چرا میری عقب آخه؟ کوئی تو ہو میرا اپنا کوئی تو سہارا ہو غم میرے ٹھہر تو جائیں کوئی کنارہ ہو بهادر जा तुझे माफ किया दिल को तोड़ने वाले सितम है खुदाया क्यों प्यार बनाया जो लूटे दिल का जहां दिल इतना रुलाया है गम मुस्कुराया के अपने हैं अनजान دلم میخواد بهت بگم که لطفاً یه ذره منو دوست داشته باش. टूट कर प्यार करे दिल जो बिखर जाता है टूट कर प्यार करे दिल जो बिखर जाता है इश्क तो सामने आँखों के मुकर जाता है سمیر چی شده عزیز دلم؟ نکنه مریض شدی؟ خوبم. برای صبونم نیومده چیزی شده؟ میل نداشتم مامان. که اینطور احسان به هم گفت دیشب شما دوتا داداشا با هم حرف زدی. ببین پسرم، از حرفای اون دلخور نشو. اون داداش بزرگته، به خاطر تو نگران. خوب هرچی میگه به خاطر صلاح خودته. عزیز دلم، لطفاً این عادتاتو تغییر بده. خب این چه کاریه؟ صبح تا شب خودتو تو این اتاق حبس میکنی یا مثل دیوونه ها آواره کوچه و خیابون میشی؟ خب چیکار کنم مامان؟ پسرم لطفاً حواست به خودت باشه. دیگه به زندگی عادیت برگرد. از زندگیت لذت ببر. چرا بیرون تفریح نمیری؟ چرا با رومینا بیرون قرار نمیذاری؟ خب چه فایده ای داره؟ با این کار خیلی چیزا میشه. وقتی تو اونو با خودت بیرون ببری، باهاش یه خورده وقت بگذرونی، اونو بیشتر میشناسی و خودتو بهتر درک میکنی. با هم دیگه به تفاهم میرسی. مامان من نمیخوام با اون به تفاهم برسم. سمیر، محض رضای خدا دیگه این حرفا رو به من نزن. لطفاً. تو قراره باهاش ازدواج کنی یا اون به زودی قراره همسرت بشه؟ کافیه. دیگه تمومش کن.
باید از این انزوا بیرون بیای. این حرف آخرمه. فهمیدی؟ یالا پاشو. بیا پایین و صبونه بخور. یالا پسر خوب پاشو. الو. سلام زنده داشت، چطوری؟ تو کی هستی؟ شنیدم که خونه باباتون هستین، خواستم حالتون رو بپرسم. من جمشیدم. تو شماره منو از کجا پیدا کردی؟ پیدا کردن شماره شما اصلا سخت نی. از یکی از دوستاتون گرفتم. اینقدر چرت و پرت نگو احمق، فهمیدی؟ او عصبی؟ باشه پس از کارمون حرف بزنیم. من بهتون یه پیغام داده بودم، حتما خوندین نه؟ بهت گفته بودم که توی این مورد نمیتونم بهت کمک کنم. حرف حالیت نمیشه؟ فعلا که خونه بابات هستی. حرف زدن باش براتون آسون شده نه؟ یا هم که میخوای من رازتون رو جلوی همه فاش کنم؟ آدم عوضی مثل تو به جز این چرت و پرت گفتن کار دیگه ای ازش بر نمیاد. برو هر کاری میخوای انجام بده، اما دیگه به من زنگ نزن. پس این یادتون باشه اگه جمشید بخواد یه کاری انجام بده حتما انجام میده. من از این تهدیدایی تو خالید نمیترسم، فهمیدی؟ هر کاری دلت میخواد انجام بده و از این به بعدم دیگه به من زنگ نزن. تو غیر اومدن به این خونه کار دیگه ای نداری نه؟ والا منم میخوام کار کنم، البته اگه کسی واسطشه. دوماده یه خانواده پولداری، با پدر زنت حرف بزن دیگه. از من هیچ انتظاری نداشته باش. هر کاریو که میخوای باید براش تلاش کنی. این چه حرفی میزنی پسر؟ من پسر خالتم، قرار شوهر خواهرتم بشم. واسه آدم عوضی و فریبکاری مثل تو به هیچ وجه واسطه نمیشم. خیلی خب، حالا کجا داری میری؟ میخوای چیز مهمی بهت بگم؟ من با آدم عوضی مثل تو نمیخوام حرفی بزنم. توی زندگی آدمای عوضی تر از منم هست، اما تو از اونا متنفر نیستی. اون سمیر بود که زنت میخواست باش فرار کنه. تو حق نداری جلوی من حرفای گذشته رو تکرار کنی. همه چی رو میدونم. اما زن داداش ما یه جوری گذشته و حالش رو با هم مرتبط کرده، انگار بخواد آینده‌اش هم اینجوری باشه. ببین به حرفم گوش بده. من هرچه میگم کاملا واقعیت. مثلا تو میدونی زن داداش هنوز با معشوقش در ارتباطه. این مزخرفاتو تموم کن. اینقدر دروغ نگو، بهش تهمت نزن. چی فکر کردی من دروغ میگم؟ اگه حرفای من دروغ می بود آیا میتونستم اینطوری راحت جلوت وایسم؟ اگه من تو رو نشناسم، اون ذات کثیف تو خیلی خوب میشناسم. آدم خودخواهی مثل تو واسه تهمت زدن به بقیه هر کاری میکنه. برات افسوس میخورم. تو چرا مثل آدمای کوچشاتو روی واقعیت میبندی؟ اون زنت نه تنها با سمیر در ارتباطه، بلکه یواشکی اونم میبینه. این مزخرفاتو تمومش کن وگرنه. به من گوش بده. قبل از گفتن حرفی به من واقعیتو با چشای خودت ببین. ببین بهادر، این عکسایی که میبینی همشون کاملا واقعیه. خودت قضاوت کن.
دارم چهره واقعیشو بهت نشون میدم. آخه میدونی داداش تو خیلی ساده ای. من فقط به خاطر رابطه فامیلیمون میخوام تو واقعیت ها رو ببینی. من نگرانتم. تو از تلفنت به بهادر چی نشون دادی؟ به زودی همتون در موردش میفهمید. خداوند عشق شما دوتا رو همیشه پابرجا و سلامت نگه داره. تا امروز فقط زنزلین شنیده بودم، امروزم با چشمای خودم دیدم. که نکنه آدمای حسود عشق شما دوتا رو چشم بزنن. یه چیزی بپرسم، راستشو بهم میگی؟ بپرس. تو واقعا عاشق اون دختر شده بودی یا؟ از کدوم دختر حرف میزنی؟ من همه چیو میدونم سمی، لطفاً بهم دروغ نگو. اینو کی بهت گفته؟ این که کی گفته مهم نیست. فقط اگه تو یکی دیگر رو دوست داشتی، پس چرا با من نامزد کردی؟ ببین، من اونو از دست داده بودمش. بعدش مامان و زنده داشت فریحه از تو خوششون اومده بود و به هم فشار آوردن باهات نامزد کنم. لطفاً تلاش کن شرایط منو درک کنی. من گیتی رو دوستش داشتم. چی؟ اما زنده داشت فریحه به هم گفته بود که... زنده داشت فریحه چی بهت گفته بود؟ هیچی نگفت. رامینا لطفاً به من بگو زنده داشت فریحه بهت چی گفته؟ اون به هم گفت که تو اون دختر رو دوست نداری، بلکه اون دختر میخواست رو به دامش بندازه. چی؟ تو فکر میکنی من همینجوری تو دام هر دختری میافتم؟ اصلا نمیتونم باور کنم زنده داشت فریحه همچین حرفایی زده باشه. تعجب میکنم که اون راجع به برادرزاده خودش چطوری میتونه این حرفا رو زده باشه. چی؟ این حرفا رو ول کن. دیگه بیشتر از این نمیخوام ادامه بدم. ضمناً گیتی از زندگی من رفته بیرون. و از قلبت؟ توی قلبم که همیشه میمونه. رامینا من باید برم. با یکی از دوستام قرار دارم. دیگه کی همو میبینی؟ فعلا نمیدونم. سمیر، دیگه من توی زندگیت هستم. لطفاً این واقعیت رو قبول کن. خداحافظ. گیتی؟ تو اینجا چی کار میکنی؟ اینجا خونه بابامه. تو چرا از دیدن من توی این خونه تعجب کردی؟ نه خب، جوری که تو رو از خونه انداختم بیرون من فکر کردم شاید دیگه بر نگردی. برگشتن منو بیخیال. راستشو بگم من از دیدن تو این خونه تعجب میکنم. بابام خیلی قلبش بزرگه. کسی رو که یه عمر توی خونش بزرگ کرد همون آدم فریبش داد و هنوزم اون آدم رو تو خونش نگه داشته. الان از حرفم ناراحت شدی گیتی؟ منظور من این بود که من منظور همه حرفاتو خیلی خوب میفهمم ظفر. برای تو بهتر اینه که حرفایی که الان زدم و بهش فکر کنی و خوبم بفهمیش.
این کارا چیه شما میکنید؟ چی؟ مگه من چی کار کردم؟ لطفاً جلوی من نقش آدمای مظلوم رو بازی نکن زنده‌داشت. منظورت از این حرفا چیه سمیر؟ چه لزومی داشت راجع به من و گیتی به رومینا حرف بزنی؟ سمیر، من این حرفا رو واسه این به رومینو گفتم چون میخواستم اون تموم شرایط تو رو کامل بدونه. نمیخواستم در موردت فکرای بی خود بکنه. کی به شما این حق داده که مسائل شخصی و خصوصی زندگی منو برید برای این اون بگید؟ سمیر، آرومتر حرف بزن پسرم. فریح زنداداشته. با احترام حرف بزن. مگه ایشون واسه من احترام قائله؟ در واقع ایشون حتی به فکر آبروی برادرزاده خودش هم نیست. اونو یه دختر خراب نشون داده. سمیر، من هر کاری کردم به خاطر تو کردم. به خاطر مادر جون، به خاطر این خونه. مادر جونم اینو میخواد که تو گیتی رو فراموش کنی و با رومینا ازدواج کنی. کجایی کارم اشتباهه؟ آره گیتی برادرزاده منه، اما این واقعیته که اون با خدمتکار خونه فرار کرد و بعد برای ازدواج کردن با تو رو از راه بدر کرد. دیگه تمومش کن. نمیخوام بیشتر از این راجع به گیتی حرفی بشنوم. سمیر، تو چت شده؟ ایشون شاید به خانوادش احترام نذاره، اما من برای عشقم احترام قائلم. سمیر، داری کجا میری؟ کافیه دیگه اقبال، من از همین میترسیدم. باشه، خوشحالیه اومدن دختر دیگه طرف، اما معنیش این نیست که تو داروهاتو فراموش کنی بخوری. یادت دکتر بهت چی گفته بود؟ تأکید کرده بود که سر ساعت باید قرصاتو بخوری. آبجی، من هر روز سر وقت میخورم. نمیدونم چرا امروز فراموش کردم. قبول، تو داروهاتو فراموش کردی، اما دخترت، همسرت، اونا هم فراموش کردن؟ آبجی، نفیسه خیلی حواسش به منه. امروز گیتی کارش داشت، واسه همین پیش اون رفته و مشغوله. باشه، بیخیال. بیا حالا این داروهاتو بخور. چرا اینجوری نگاه میکنی؟ آبجی، امروز فکر میکنم من همون پسر 17 سالم که توی مدرسه دعوا میکردم و زخمی برمیگشتم و شما میومدید سری زخمامو پانسمان میکردید. تو هم که شر نبودی. آروم نشستن اصلا تو ذاتت نبود. خودت فراموش کردی، اما من نکردم. خب آبجی، شما بودید که حواستون به من باشه. چرا حواسم بهت نمی بود؟ بالاخره من خواهر بزرگترتم. مردم میگن بین خواهر برادر دعوا خیلی زیاد میشه، اما من میگم بین خواهر و برادر عشق و محبت زیاده. اینو که درست میگید. بهادر داره میاد. آره، شما از کجا فهمیدید؟ از این حاضر شدنت معلومه که داره شوهرت میاد. نه مامان، من همینجوری. این کجاش خجالت داره عزیزم. حاضر شدن آرایش کردن برای شوهر خیلی خوبه. راستشو بگم، تمام نگرانی و دلواپسیام تموم شد. نمیدونم چرا. همیشه نگران بودم که تو خوشحالی یا نه. آره میتونم مامان، شما خیلی نگران من هستید. کار ما مادرها مگه چیه عزیزم؟ نگران بچه هامون بودن و همیشه دلواپسشون بودن. شاید اینو با خودمون به این دنیا میاریم. خوشبخت باشی. گیتی، ماشاءالله بهادر خیلی باهات خوبه. رفتار خانواده‌اش هم باهات خوبه مگه نه؟ آره مامان، اونجا همشون مراقب منن. در واقع مامان بهادر خیلی حواسش به منه و رافع خواهرشم خیلی مهربونه. اما وقتی
زنده بود اونم خیلی نگرانم بود، خیلی حواسش به من بود. همشون خوبن. اون یه خواهر دیگم داره. اسمش چی بود؟ رعنا. از رعنا اصلا حرف نزدی. اونم با هم خوبه. دختر گوشه‌گیریه، خیلی با هم صحبت نمی کنی. بعضیا اینجوری هن دیگه دخترم، همیشه یه گوشه میشینن. خب بگو بهادر کی میاد؟ الان دیگه میاد. اون چه غذاهایی دوست داره؟ براش درست کنم. مامان اون برنج دمپختو خیلی دوست داره. تو حاضر شو من برنج دمپخت درست کنم.